آره دیگه چه خواهی دیگه؟ آره حالا دیگه واسه اینجا رو برشون استاد درویش خیلی خوشحال هستیم که در خدمت شما هستیم. تبریک تولد 50مین سال ساختمان 13 طبقه یا ساختمان سیما. بفرمایید که از کجا شروع شد این ساختمان؟ این ساختمان از اونجا شروع شد که اولین ساختمان تلویزیون بود. به من یه برنامه ای دادن که 3 طبقه میخوان و یه دونه استودیو. من خودم رفتم مقدار زیادی مطالعه کردم، دیدم که چون شروع کارشونه شاید نیاز 10 سالشون هم در نظر نگرفتم. من طبق نیاز 10 ساله پروژه رو دادم، فقط یه تیکش دادم دستشون، همون 3 طبقه و یه دونه استودیو. بعد از 1 هفته آمدن گفتم ما 3 طبقه اضافه میخواییم. گفتم باشه. 1 هفته دیگه آمدن گفتن 3 طبقه دیگه هم اضافه میخواییم. گفتم باشه. آقای قطبی پرسید، رئیس تلویزیون، که آقا ما 6 طبقه رو 3 طبقه گذاشتیم، ساختمون دوام میاره. ازشون اجازه خواستم که پروژه رو توضیح بدم. آوردم کل این پروژه رو که نیاز 10 سالشونه تشریح کردم دادم. گفتم این نیاز 10 سالتونه. بعد از 10 سال اینم باید پیش بینی بود. نگاه کردن همین پروژه‌ای که الان میبینی اینجا همون روز تصویب کردن، ولی من نقشه‌اش از قبل آماده کرده بودم. میدونستم که این نیاز 10 سالشونه. چون واقعا وظیفه یه مشاور اینه که نیازها رو بسنجه، طبق نیاز کار بکنه. این همین ساختمان رو ساختن و تا 10 سال هم کافیشون بود. بعد از 10 سال دیگه اکسپنشنه با بزرگ شدن سازمان طوری بود که میبینید که چقدر ساختمان اطراف ساخته شده، هنوزم بازم شاید نیاز باشه. ولی این ساختمان در حقیقت عین پروژه در زمان معین با بودجه‌ای که تعیین شده بود تمام شد سر وقت. و من در حقیقت، حالا قشنگ شده زشت شده اون مسئله جداست، مسئله این که یک کاری با تعهدی باشه که بر اساس بودجه‌ای که هست و بر اساس زمانی که تعیین شده در همون ترم ساختمان تموم میشه. و سلامت ساختمان هم فکر میکنم مقدار زیادی مدیون همین برنامه درست در زمان معین کاری تموم میشه. شما گفتید ساختمان یک پارچه است. یه مقدار راجع به این توضیح بدید. ساختمان یک پارچه یعنی این ستونها، تیرها و سقف سازش یک پارچه است. یعنی از هم جدایی ناپذیر، یعنی ترک هم ممکن نخوره. اگه دقت کرده باشین این تیرهایی که از ساختمان میاد بیرون در تمام طول ساختمان ادامه داره تا اون طرف و تمام سقف به صورت مشبک بتونیه. یه پیمانکاری بود که اوائل خب یه خورده فکر میکردن مثلا قیمت زیاده، وقتی فهمیدن که دیناری به قیمتشون اضافه نمیشه با طبق شرایط بسازن، تفلی ها وقت شروع کردن یه کارخونه یخچال سازی رو تعطیل کردن که برای من قالبایی درست میکردن که سقف‌ها یک پارچه ریخته بشه. این قالبا رو میذاشتن زیر سقف، مقدار زیادی سقف‌ها در حقیقت مقدار زیادیش یک پارچه ریخته میشده میرفته با ستون و با تیر همزمان. و تنها اتفاقی که اینجا افتاده که تو اون زمان خیلی هم مشکل بود، ساز و نازوکاری رو من با هم میبردم جلو. یعنی وقتی یه طبقه سازه تمام میشد، 2 طبقه زیرش بود، نازوکاری رو میکردیم میرفتیم تا 1 طبقه، 1 طبقه میرفت بالا، ما ادامه میدادیم. یعنی در حقیقت نازوکاری های این ساختمان، دیواراش، پنجرهاش، هر چی کار چیز بود، وقتی سازه تمام میشد 1 طبقه ما زیرش
بلافاصله دنبالش با این نازکاری من. به همین دلیل سر وقت تموم شد، به همین دلیل هم پیمانکار دیگه نذاشتیم ضرر بکنه، در حقیقت به نفع اونم میشد که سریعتر ساختمان رو تمام بکنه. بله. کار ببرد. بله. خیلی روایت بود که میگفتن این ساختمون رو آرشیتکت های فرانسوی کار کردن. شما هیچ اصل و نسب فرانسوی که ندارید؟ هیچ اصل و نسب فرانسوی ندارم و این ساختمون هم قبلا با یک کسی قرارداد بسته بودن. این ساختمون آبادان و رشت رو درست کرده بود و دو تا پروژه‌ای که مثلا بویلرش هم یه سایز بود از رشت تا آبادان و چون آدم با دو تا چیز مختلف و در حقیقت دیگه چیز بود، نمیخواستن به ادامه بدن چون آدمی بود که حتی صلاحیت کار مشاورت هم نداشت، یه آدمی بود که فقط تو مساله وارد بوده. آقای قطبی خیلی هم عصبانی شد و ردشون کرد رفتن و بعدم خود ما پروژه رو ادامه دادیم. بپردازیم به خود ساختمان 13 طبقه‌ای که وجود داره. در قدیم لابراتواری بود که در حقیقت کار چاپ فیلم ها رو به عهده داشت. بله. شما یک تدبیری اندیشیدید اونجا که فکر میکنم در نوع خودش منحصر به فرد. یه مقدار راجع به اون بحث کنید. ببینین این در اون موقع تمام چیز آنالوگ بود. بله. دیجیتال وجود نداشت. دقیقاً. بنابراین فیلم هایی که می آمد از فیلم خبری یه جایی داشتیم به نام سانسیتومتری. یه تیکه از فیلم رو اول آزمایش میکردن، طبق نتیجه آزمایش اون وقت محلول هایی رو مصرف میکردن که اون فیلم درست در بیاد. نمیتونستن اجازه بدن که فیلم همینطوری بره پروسس بشه، فیلم خبری، و خراب از آب در بیاد. برای نجات یه فیلم خبری که آمده نسبت نور زیاد داشته نور کم داشته، اینا یه تیکه رو آزمایش میکردن بر اساس اون محلولایی که مصرف میکردن که این فیلم سالم و خوب در بیاد. و دستگاه های فیلم خیلی بزرگی بوده میرفته و پروسس میشده. تو این دستگاه ها محلولایی که مصرف میکردن یه مقدار نقره توش بود و همون زمان صحبت کردم، یه خورده مطالعه کردیم، دیدیم این نقره رو میشه جمع کرد یه جا نره توی فاضلاب، خصوصا که این نوع فاضلابایی که محلول هستن میتونن پی رو از من ببرن اگه پیشبینی تصفیه اینا نشه و از ساختمان دور نشه. و همین دلیل یه جایی رو گذاشتیم سیلور ریکاوری، یعنی نقره هایی که تو محلول ها هست جمع بکنن. و اخیراً مثل این که با یه قسمت دیگه تلویزیون صحبت میکردیم اینه گفتم، رفتن کنترل کردن و حدود 11 کیلو نقره گیر آوردن تو سیلور ریکاوری. خب استاد، یک موردی که خیلی در حقیقت جریان ساز شد توی سازمان این بود که این ساختمون بعد از حدود 50 سال همچنان گفتن که مقاوم هست به 9 ریشتر زلزله، درست میگن؟ بله بله. این ساختمان خب چیزای دیگه هم بوده که به من گفتم کلی خوشحالم کردن که این ساختمان نه تنها 9 ریختر مقاوم هست به خاطر ساختمان یک پارچه‌اش و پیهای عریضی که گسترده هستن. تا به حال به من گفتن که خرج نگهداریتون 50 سال ندادن. یعنی این واقعا بیشترین اقناع به اصطلاح حرفه‌ای برای من است که ساختمانی که 50 سال خرج نگهداری نداشته. بله. و همچنان کاربری خودش حفظ حفظ کرده و کارم میکنه. فقط سازمان انقدر توسعه پیدا کرده که از 2000 یا 4000 کارمند رسیدن امروز به 13000 16000 چقدر بیشتر. و این خب طبیعیه. یه روزی من به رئیس تلویزیون سابق برای اینکه منطق این ساختمان رو بگم میگفتم شما تلویزیون مثل خوره است تو همه جهات رشد میکنه. برگشت گفت خوره خودتی، ما خوره نیستیم که. بعد معلوم شد که واقعا تلویزیون سازمانیه که تو تمام جهات رشد میکنه، یه جهت نیست، تو از نظر فرهنگی، از نظر سیاسی، از نظر هر چیزی، هنری. و این رشدش همه جانبه است. یعنی تلویزیون مال مردم، مال اجتماع، مال کل تمام جریانهایی که تو مملکت اتفاق میافته. استاد، یک کتابی در حقیقت چاپ شده از شما
با عنوان رادیو تلویزیون ملی ایران یا همون صدا و سیمای جمهوری اسلامی ایران. شما چند ساختمان برای صدا و سیما کار کردید؟ بگید کدوم ساختمان ها رو کار کردید؟ این کتاب یه ماکته که قرار شده با تلویزیون هم صحبت شده. چون من خودم نمیتونستم مخارجش تامین کنم، گفتن که سازمان تامین کنه. این 5 ساختمانه: ساختمان تهران، ساختمان بندرعباس، ساختمان شیراز، ساختمان تبریز، ساختمان رضاییه. تمامش کار خود من بوده و اگه دقت بکنین هیچ کدوم شبیه هم نیستن. من یه فلسفه‌ای تو کار معماری کار خودم داشتم که هر کار جدیدی رو شروع میکنم فکر میکنم تازه دنیا آمدم، اصلا میخوام هیچی یادم نباشه از قبل. یه دستم برای خود چون سبک درست میکنن، سبک معماری، هر معماری هر جا کار میکنن میرن همون هم تقریبا مثل که دور یه چیزی خودشون اسیر میکنن و هر کاری میکنن اون چیزو به عنوان سبک خودشون میخوان داخل پروژه بذارن. من اون یه نقطه ضعف میدونم که یه کسی خودشو اسیر یه شکل یا یه روش یه کاری بکنه. من همیشه فکر کردم هر ساختمان من تازه دنیا آمدم، یه ساختمانی رو با شرایط خودش در زمان خودش در مکان خودش باشه. مثلا اینجا بعد از ساختمان تلویزیون تهران این ساختمان بندرعباس هست، اگه بهتون نشون بدم این ساختمان بندرعباس در اینی که 60 روز ساختیم، ولی این ساختمان اگر نگاه بکنیم این ساختمان اصلا برای منطقه اونجاست. و این ساختمان خوشبختانه توی جایی بود که زمینش ماسه‌ای بود. منم یه خود سعی کردم اصلا 6 متر 5 متر روی ماسه قرار بگیره پی این. یه پلتفرم به اصطلاح بتونی نشسته روی ماسه. تو دو تا زلزله خیلی مهم که از صلیب سرخ بین المللی آمدن، بندرعباس اصلا هتلای کامرون با هتل که بوئینگ ساخته بود، یکیش بوئینگ ساخته بود یکیش پان امریکن، هر دوتاشون اواکیوشن 100% بود، یکیشون اصلا تخریب کردن ساختن. این ساختمان وسط اون دوتا بوده، حتی ترک موی هم نخورده، زلزلهای بعدی رو هم تحمل کرده. برای اینکه اون روز وقتی من کارو میکردم مهندسین همه مخالفت میکردن که آقا ساختمان مگه میتونه رو ماسه باشه؟ متوجه شدن که تنها رایی که نجات بدن ساختمونه رو همون ماسه بود. همون ماسه نجات داده این ساختمونه تو دوتا زلزله مهم و دوتا زلزله که حتی از چیز بین المللی آمده بودن از من خواهش کردن آقای ساختمونه چی کار کردی؟ گفت نمیشی گذاشتم رو ماسه. تمام همون پی رو ماسه گذاشتم و اون موقع با مخالفتم که میکردن میدونستم منطقه زلزله خیز اینجا و ساختمان‌های بعدیشون هم خراب نشده، چون همینطور اطراف همون بوده و زیرش در حدود 4-5 متر ماسه بوده، ماسه که محکم هم بوده ولی ارتعاشات زلزله میتونه حرکت بکنه، ماسه ساختمان حرکت نمیده. برای اینکه ماسه استقامتشون توش که ساختمون باش حرکت کنه، میتونه زیر پی بره و ساختمون سر جاش میمونه، ارتعاشات زلزله رو نمیگیره. به همین دلیل هیچ حتی ترک مویی هم نخورده این ساختمون. خب آقای کریمی میخواد جوابونو عوض کنیم. از اینکه گفتی ساختمون، میگفتی ساختمون که پای سرتون هست اشاره میکرد خیلی قشنگ تر میشد. آخه خیلی قشنگ بود مثلا. بله بله. حالا پلانو بگید. خب استاد، یکی دیگه از آثار شما که همچنان ماندگار هست توی کشور استادیوم تختی هست. بله. راجب مشخصاتش برام بگید. چه چیزهایی این ساختمان رو در حقیقت یگانه کرد؟ بله. این ساختمان استادیوم، من قبلا یه چیزی بگم، من 6-7 سال روی استقامت تحت شکل اشکال مقاوم تو دنیا مطالعه میکردم، تزم هم رو همین نوشته بودم. من 6 سال به ایران بر نگشتم، تابستونام هم تو سفر میکردم، تو سفرام هم مثلا تو سوئد مقدار زیادی کتابی رو زمینه گیر آوردم. یکی از استادای خود شهر ایتالیا تورین، وقتی میدید من چیزا مطالعه میکنم، چند تا کتابی که یه آرشیتکتای قدیمی توروها کسای دیگه رو این زمینه کار کرده بودن قدیم قبل از جنگ، همه رو از کتابخونه حذف کردن، کندن، دادن به من، گفتن هیچ کسی کتابا رو تا حالا نخونده.
من از مجموعه این استقامت تحت شکل رو همیشه زمینه کاریم بوده. تو این استادیوم تقریبا 100% این اصل استقامت تحت شکل مثلا گذاشتم و اینجا اون زمان مثلا دهنه 156 متر وقتی میگفتن حدود 200 متر دهنه، کسی تصور نمیکرد که امکان داره یه همچی چیزی را آدم با یه سازه‌ای که نیروهای کابل کنارش میرسید 900 تن کشش در متر طول و نیروهایی که روی این دو تا پایه میامد میرسید به 8-9 میلیون کیلوگرم. تو آلمان رفتم یه پیمانکاری گیر بیارم، رسما گفتن کار غیر ممکنه و ما مسئولیت قبول نمی‌کنیم. و منم نظرم عوض نکردم، مطمئن بودم که این کار رو میتونم انجام بدم. با تمام مشکلاتی که داشت بالاخره تیکه به تیکه این کار رو انجام دادم تا رسید به اونجایی که یه استاد فرانسوی که تو دانشگاه تدریس می‌کرد با من دوست بود قبول کرد که همه یه تشکیلات مرکز تحقیقات رو بذاره در اختیار من که مطالعه بکنیم راجع به سازه ای. مطالعه کردیم و محاسبات کلیش رو درآوردیم، همشون به شرط اینکه مدل بسازیم، یه مدل آزمایشی بسازیم که آزمایش کنیم. این مدل آزمایشی هم توی دانشگاه لندن انجام شد و مرحوم ماکوفسکی قبول کرد، گفت نمیتونم قبول نکنم که یه سازه‌ای با این ابعاد تو دنیا بخواد ساخته بشه من مطلعش نکنم. و نشستن یه مدلی ساختن که مدل خیلی عظیمی هم بود. حتی این مدل رو قرار بود که بتون رو تبدیل به آهن بکنن، آهن 4 سانتی متر قطر میاد که وجود نداشت. این آقا نفوذ داشت، به کارخونه سفارش داد، کارخونه فولادسازی، که یه فولاد 4 سانتی برای ما درست کنن که باید خم می‌کردیم که به جای بتون بشه توی سازه مصرفش کرد. این مدل تمام شد، یه استرالیایی یه دستگاه خوشبختانه اختراع کرد که رو مدل کوچیک میشد تو اندازه کوچیک با الکترومگنتیک با تو لرزش گذاشتن کابل نیروهاشو حساب کرد. این دستگاه که آمد، یه دستگاه دیگه هم پیدا کردیم که میتونست این نیروها رو با 8 رقم اعشار، هر بار که برق می آمد این 8 رقم می آمد و می رفت، ما دونه دونه این رقم ها رو باید می خوندیم می زشتیم سر هم، بالاخره پیدا کردیم که این سازه قابل اجراست. فرضیه هایی که کردیم برای ساختمون مطمئن بشه این بود: 200 کیلومتر سرعت باد از زیر به بالا عمودی در یه طرف، 200 کیلومتر سرعت باد از بالا به پایین، 1.5 متر برف با درجه حرارت 90 درجه سانتیگراد که حد اکثر انقباض انبساط یه چیزی رو آدم خیالی یا تصور بکنه که در اون شرایط چه اتفاق میفته. همه اینا رو جواب گرفتیم که این سازه میتونه مطمئن باشه. و ابعادی هم که انتخاب کردیم، خود من شخصا نمیذاشتم که ابعاد طبق محاسبات با ضریب 3 بره جلو، چون محاسبات با ضریب 3 بازم کافی نبود که مطمئن باشم از این سازه. و مثلا قطر کابلا رو یه چیزی که به اندازه انگشت کوچیک من در می آمد تو حدود 100 متر طول نمی شد درست کرد، حرکتش خیلی زیاد بود. برابری 5 ضخامتش رو گرفتیم، یعنی 5 حد گسیختگی تازه ما نیرو گذاشتیم. یعنی تمام ساختمان اونقدر مطمئن هست که الان 50 سال گذشته، با اینکه بهش نمیرسن، با اینکه خیلی چیز گذاشتن، اتفاقا اتفاقی که میفته من خوشحالم داره تست میشه، یعنی کار نمیکنه. چرا باید بهش برسن؟ باید بهش برسن، ولی نرسیدن یه جوری منو مطمئن کرده که سازه چقدر مقاومه، کمین اتفاقا افتاده، هنوز سر جاشه و هنوز هیچ ایرادی توی کار سازش نیست. و این ناشر اتفاقا این کتاب نوشته، اونم مطمئن شده که یک کار غیر ممکنی رو
بالاخره تو این سازه ممکن شد. استاد مردم ممکنه که چهره شما رو قبلا ندیده باشن و به اصطلاح شاید اسمتون رو هم نشنیده باشن، البته اسم آثار شما رو حتما شنیدن. یه مقدار بیشتر خودتون رو به ما معرفی کنید. من میدونم که غیر از ایران که شما تدریس کردید در داخل دانشگاه هامون، مطالب درسی خیلی از دانشگاه ها هم شما نوشتید. بفرمایید کدوم دانشگاه ببینید آثار شما رو تدریس من وقتی که دانشگاه شهید بهشتی اول رفتم یه درسی داشتن، یه کمپوزیشن معماری، هم قبول می‌شدن. من پیشنهاد کردم چرا امتحان بکنیم؟ جایی که شاگرد همه قبول میشن امتحان نداره. از من پیشنهاد کردن چرا؟ گفتم یک نمره ثابت میذاریم از نظر زیبایی برای همه، یه نمره میدیم، میگیم این پروژه 7 نمرهش برای زیبایی پروژه است، پس 7 نمره رو به همه یکسان میدیم، نمیتونیم قضاوت کنیم کدوم زیباست کدوم زشت. بقیهش رو باید جواب بدن، جوابای تکنیکی فنی، از نظر سازه، از نظر تأسیسات، از نظر پیشبینی‌های مختلفی که نور چقدر هست، هوا چقدر توی ساختمان لازمه، چه میزان پنجره لازمه برای اتاقی که ابعادش نسبت به ابعاد سطح ساختمان باید پیشبینی طبیعی هوا براش کرد. همه این چیزها رو گذاشتیم روی نرم، بارم نوشتیم، همون شاگردها 70% رد شد. دانشگاه تقریبا شلوغ شد. دانشگاه اعتراض کرد که آقا اینا اعتراض میکنن نبودن. گفتم چرا؟ دانشجو حق داره اعتراض کنه. این ما اینجا برای دانشجو هستیم. این اگه به من اعتراض نکنه اصلا دانشجو نیست. گفتن خود شما. گفتم چرا. یکی از دانشجوهایی که واقعا خیلی چیز میکرد صدا کردم و بارما رو نوشتیم و ازش خواهش کردم خودت به خودت باید نمره بدی. و هم نشسته بودن تمام جدا. این آقا شروع کرد جواب دادن تا یه جایی رفت گفت کتم دررم، عرق کرده بودم. باشه هر کاری دلت میخواد، کل لباس دارم دررم، برای ما مهم نیست، ولی این سوال هست خودتم باید بخواده. و خودش طفلی بعد از یه لحظه گفت قبول میکنم، اجازه بدیم من پروژه رو برم کامل بکنم، بیام امتحان بدم، که با کس دیگه بود. بعد تازه این شروع کار من بود. بعدش کار خود من که را افتاد، یه عده زیادی با من اسم نوشته بودن. رسم بود که تو دانشگاه یه سوژه میدادن، همه رو اون سوژه پروژه میدادن. من بهشون گفتم 40 نفر 40 تا سوژه داره، هیچ سوژه‌ای تکرار نمیشه و کار سختیه که برای 40 نفر آدم سوژه تعیین کنه. شما ببین همیشه خانه فرهنگ این و اون میگردن. یکی آمد گفتم گوشت خوردی؟ میدونی سلاخ خونه یعنی چی؟ مشکل ترین پروژه ای که یارش دیگه بتونه تو زندگیش بوده سلاخ خونه است. میدونین چقدر علم، چقدر فن، چقدر تکنیک اینجا باید به کار بره؟ رودش چی کار میکنه؟ استفاده طبی داره. خونش چی کار میکنه؟ این تا این گوشت بهداشتی برسه به خونه مردم، نمیدونین چه پروسس های فنی، علمی، تکنیکی وجود داره که ما بتونیم این کار انجام بدیم. وقتا بچه رفتن تو این پروژه ها تازه فهمیدن پروژه یعنی چی. یه کسی آمد دیگه سوژه نداشتم، میگفتم سوار اتوبوس شدی شرکت واحد؟ من شنیدم. این رفت گیر آورد شرکت واحد چه ساختمانایی داره، چجوری اتوبوس ها رو دزنفکته میکنن برای روز بعد، چجوری آدم تعیین میشه رو اتوبوس ها، هر روز اینا باید بره یه جای جمع بشه. نمیدونین اصلا خودشون دوست داشتن این چیزا رو که کشف میکردن، چون معتقد بودم، بهشون هم گفته بودم دانشگاه جایی که معلم و شاگرد هر دوتا باید یاد بگیرن و یاد بدن. یعنی شما اطلاعاتی که میارین من دارم یاد میگیرم، من اطلاعاتی میدم شما یاد میگیرین، شما هم باید یاد میگیرین که یاد بدین. در حقیقت یاد گرفتن و یاد دادن این چیزی بود که من تو دانشگاه اینه تونستم بقبولونم که شاگرد و معلم هر دو یاد میگیرن و یاد میدن، یاد میگیرن و یاد میدن، و هر دو هم باید یاد میگیرن چجوری یاد بدن. و این روش کلی هم به نفعشون شد و واقعا دوستایی دارم که از اون زمان فارغ التحصیل شدن تو زندگی حرفه‌ای هم همشون آدمای خوبی بودن، به من کمک کردن تو کارهای ساختمانی، تو کارهای خیلی چیزا. دانشگاه شیکاگو ظاهراً بله، دانشگاه شیکاگو یه دانشگاهی که یه کتابی نوشته در مورد
این استودیو و خصوصا مدل سازیش و اندازه‌گیری نیروهای باد روی این، چون ما توی تونل باد این آزمایش کردیم. این آزمایشش انقدر جالب بود که با 200 کیلومتر سرعت باد در همه جهات، و اون دانشگاه تمام این را ریپورت کرد. یه دونه کتاب تست بوک دانشگاهی تمام چیزهای بالای سرعتهای باد، نیروهاش، همه رو تو اون کتاب گذاشته. دانشگاه فرانسه است تو پاریس، که اونم یه کتابی است اصلا مربوط به خود استادیوم، تمام سازش، اصولش، کانسپتش، که یه کتاب درسی دانشگاهی اون. استاد، شما هم به اصطلاح خارج از کشور پروژه هایی رو داشتید، هم داخل کشور. ما افتخار میکنیم به اینکه شما ایرانی هستید و به اصطلاح در کشور خودمون الان دارید حتما پروژه هایی رو دارید. من میدونم که سر دفاع از رساله خیلی از دانشجوها شرکت میکنید. یه مقداری خب بعضی از ایرانی ها خارج از کشور هستن، اونجا دارن خدمت رسانی میکنن. یه مقدار میخوام احساس خودتون رو بگید، مخاطب این گزارش بعضی از ایرانی هایی هستن که خارج از کشور هستن. ببینید، من نمیدونم، من همیشه فکر میکنم پولای پشت سرم مهمتر از پولای روبرومه. همیشه این پولای پشت سرم قشنگ همیشه سالم نگه داشتم که بتونم برم و بیام، اینجا کار بکنم، اونجا کار بکنم. این کار کردن دو جا برای من خیلی لذتش بیشتره تا آدم بره یه جایی کار بکنه، کار قشنگم بکنه، ولی ربطی به این طرف قضیه ما نداره. من هر کاری هم اونجا کردم در حقیقت مثل رفله این دوتا کار همزمان بوده. هر کاری، تجربه‌ای که اونجا یاد گرفتم اینجا انجام دادم، تجربه‌ای که اینجا یاد گرفتم. مثلا من یک کنکوری شرکت کردم که تو این کنکور من پول نداشتم شرکت کنم. به من یه پولی دادن، تو امریکا بود، یه پولی برام فرستادن که شرکت کنم تو کنکور. روزی که برنامه رو خوندم متوجه شدم برنامه غلطه، اشتباهه، و هیچ وقت آدم روی کار اشتباه نمیتونه پروژه درست بده. فکر کردم مثلا تو کنکور شرکت نکنم، برنامه رو بنویسم. اول عجیب بود برای جوری که پروژه ندادم اینا، برنامه رو نوشتم، ولی آخر سر وقتی برنامه رو خوندن متوجه شدن که خودشونم اشتباه کرده بودن، و کار رو به من که فقط 20 صفحه نوشته بودم دادن تمامونه که. و کار هم، من همیشه معتقدم آدم رک‌ترین کاری که میتونه، درست‌ترین کاری که میتونه رک باشه با کارفرماش. و کارفرمای من از من پرسید که این ساختمون رو شروع میکنی؟ گفتم به شما ربطی نداره. گفت کار مال منه. گفتم کار مال شماست، شما میتونی به من بگی چه روزی کارت میخوای تحویل بگیری. و خودش نمیدونست که کار، کسی که کار سرمایه میذاره باید یه روزی بگه آ این سرمایه من، امروز میخوام کارم تموم بشه. از من پرسید، من براش تعیین کردم که چه روزی باید کار تموم بشه که موفق بشه، و در همون ترم هم کار تموم کردیم. ساختمان تلویزیون تهرانی که یه چیزی فراموش کردم، که گفتم طبق قیمت در زمان معین تموم شد. این یه فاکتور مهمه تو زندگی من. تمام کارهایی که کردم، چه خارج چه داخل، یه چیز برام مهم بوده: روز اول شروع و ختمش معلوم باشه، بودجهش معلوم باشه، طبق اون بودجه در زمان شروع و ختم ساختمانم روشن باشه. این تمام ناموفقیت هایی که تو کار ساختمانمون، چه در ایران هر جا میبینیم، ساختمان هاییست که نمیدونیم کی تموم میشه، شروع میشه، ختمش معلوم نیست، بودجهش یه چیزی میگن چیز دیگه. این یکی از، من فکر میکنم این مهمترین کاریه که تو زندگی چه ایران چه خارج این کار انجام داد. استاد خیلی سپاسگزارم. تشکر ازت. استادی که در اختیار ما بود. تشکر ازت. بچه ما میخوام کجا باشیم؟ آره. خب استاد، ما که سیر نمیشیم از صحبت های شما. تشکر ازتون. نه بابا تو. خب الان بعد از 50 سال برگردیم دوباره یه بازنگری بکنیم به ساختمون. وقتی شما این ساختمون رو میبینید چه احساسی دارید؟ والا یه زمانی فکر میکردم مثلا خودم من بیام تو این ساختمان، اینقدر اینجا انس داشتم به این ساختمان. بله. و در حقیقت تمام زوایا و گوشه هاشو من الان میدونم چیکار کردم، چرا، برای چی. اینجا تمام، من فکر کنم تأسیسات اینجا، بله، کسی نمیبینه.
درسته. ولی خود تأسیسات اینجا یه جوری انجام شده، یا استودیوهاش، یکی از استودیوهای اینجا 500 متر سطحشه، بله، ولی قطع سقفش 7 سانته، به خاطر همون شکل مقاومش، نه تیر داره نه هیچی وایساده. الان 50 سال هست اونجا هست، فقط 7 سانت و 500 متر قطرش، 7 سانت، تیرم نداره، هیچ تیری چیزی نداره، فقط این شکل مقاومش نگهش داشته 500 متر سطح رو. و یه کار دیگه ای که کردیم اینجا، یه زمانی برای آکوستیک کردن استودیوها یه وسایلی بود که نمیدونم از خارج می آوردن که سقف رو آبزون می گردن که صدا رو منتقل نکنه. من اینجا دو تا سقف هستن گذاشتم از هم جدا، هیچ نوع امکان این که هیچ وایبریشن، هیچ صدایی به پایین برسه، به استودیو برسه نیست، یعنی دو تا چیز جدا از همه. قبلا اون سقف پایین آبزون میکردن با یه فنرهای چیزی که صدا بود، خیلی هم گران قیمت بود، خیلی هم سخت بود نصبش. اینجا با اون سقف بیرونی فقط 10 سانت قطرشه. و داخل استودیو یه کتباکایی همینجا پروژه دادیم، کتباکایی که کارگرها روش میرن، از زیر این کتباکا تمام تهویه هوا رد میشه، کانالای تهویه هوا رو گذاشتیم زیر اینا و سرعت بادم در حدود حد اکثر 60 سانتی متر در دقیقه است. میزان هوا اونقدره که هیچ وقت صدا ایجاد نمیکنه، یعنی این تبادل هوای سرد و گرم سرعتش انقدر کمه که هیچ وقت نمیتونه تو بلندگوی چیزی ضبط بکنه این صدا. و کارگرام خیلی از اون راحت، الان پروژکتورا رو به من گفتن که دارن همه رو LED میکنن که از اون پروژکتورای قبلی که حرارت ایجاد میکرده جلوگیری بشه، چون زمان میزان حرارتی که پروژکتورا میداده وسط زمستون با منهای 20 درجه بیرون تو رو باد خنک میکردی، اینقدر حرارت ایجاد میکردن که پروژکتورای 20 کیلوواتی بوده، 10 کیلوواتی بوده و اینا وقتی روشن میشدن این حرارت رو ایجاد میکردن و کار سختی بود که آدم وسط زمستون یه جایی رو باید خنک میکرده. استاد اجازه بدید که من یک جمله پایانی بگم. تشکر. من فکر میکنم که یک ساختمان ماندگار رو فقط یک چهره ماندگار میتونه اینطور طراحی کنه. تشکر ازت. تشکر. بازم تشکر. درویش. دیگه انس و الفت ما هم که دیگه ارادت ما هم نسبت به شما بسیار زیاد. کلی هم والا آنتن گذاشتن. زیاد شده با اون بالش، بازت سقف پایین نیست، 45 درجه گشته که اون شکل قشنگ دیده بشه که هیچ ارتباطی با اون معماری پایین نداره، یه معماری جداست برای خودش، برای یه خاصیت دیگه که اونجا مدیریت بوده، برای خارجی ها بوده که دعوت میکردن، حتی اونجا چند تا اتاق خواب هست که خارجی شب اینجا آمد کار داشت بتونه حتی اونجا بخوابه. بله، تحصیلات خواب هم هست. یک اثر ماندگار که هزاران اثر ماندگار دیگر رو توش در حقیقت تولید کردن. درست میگم؟ تشکر.